توی این سوال یه تیر داده شده و صورت سوال میگه که دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم بکنید و مقدار ماکسیموم نیروی برشی و گشتاور خمشی رو به دست بیارید. خب برای اینکه دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم بکنیم، ابتدا لازمه عکس العمل تکیهگاه ها رو به دست بیاریم. خب اینجا توی نقطه F ما یک نیروی داریم توسط این کابل داره وارد میشه، اسمشو بگذاریم F، و توی نقطه A هم ما یک نیرو خواهیم داشت به این شکل، اسمشو بگذاریم A. اگر بیایم و برای این تیر حول نقطه A گشتاور بگیرم، سیگما M حول A مساویه با 0. خب ببینیم چه اتفاقی میفته. نیروی A که هست میشه 300 نیوتن ضرب در فاصلش تا نقطه A که 0.2 متر هست، 300 ضرب در 2 به اضافه با یه 300 دیگه این پایین داریم، 300 ضرب در فاصله 6 متر ضرب در 6 متر بایستی مساوی باشه با F، نیروی F ضرب در فاصلش تا نقطه A که 75 میلیمتر هست ضرب در ممیز 0 75. خب میتونیم مقدار نیروی F رو حساب کنیم. مقدار نیروی F میشه 3200 نیوتن. خب اگر من این قسمت از تیر رو من بخوام قطعش بکنم یا جداش بکنم، این F تولید گشتاوری به این شکل اینجا میکنه که مقدار Mش میشه 3200 ضرب در 75000 که مقدار Mش میشه 240 نیوتن متر. پس من میتونم این قسمت از تیر رو در نظر نگیرم و به جاش یه امی به مقدار 240 نیوتن متر اینجا در نظر بگیریم. خب اگر برای این تیر سیگما Fy مساویه با 0 در نظر بگیریم یا بنویسیمش، دو تا نیروی 300 تایی رو به پایین داره و یک نیروی A هم رو به بالا. پس مقدار نیروی A میشود 600 نیوتن توی نقطه A. خب حالا میتونیم دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو برای تیر ترسیم بکنیم. من خطوط موازی رو ترسیم میکنم، مقدار نیرو رو اینجا و مقدار M رو هم اینجا ترسیمش میکنیم. خب این دیاگرام نیروی برشی V باشه. از سمت چپ شروع میکنم. یه نیروی A دارم به مقدار 600 نیوتن، بایستی بریم بالا. اینجا نقطه 600 هست و بعدش دیگه هیچ نیروی نداریم تا نقطه C. نقطه C 300 تا بایستی بیایم پایین، پس این نقطه 300 و بعدش دوباره توی نقطه F دیگه هیچ نیروی نداریم تا نقطه B. نقطه B مقدار 300 تا بایستی بیایم پایین که میرسیم به نقطه 0 به اصطلاح. خب این شکل دیاگرام نیروی برشی. حالا برای گشتاور خمشی، دیاگرام گشتاور خمشی میدونیم که گشتاور خمشی در هر نقطه میشه سطح زیر نمودار نیروی برشی. خب یه سطح اینجا داریم که مقدارش میشه 600 ضرب در 2 600 ضرب در 2 میشه 120. پس من به صورت خطی میام تا نقطه 120. بعد از اون دوباره یک مساحت دیگه داریم به مقدار 300 تا ارتفاع، 300 ضرب در 2 300 ضرب در 2 که میشه 60. پس من 60 رو بایستی به این مساحت اضافه بکنم، پس از 120 میاد تا 180. مساحت زیر نمودار الان شده 180 تا. و بعد توی این نقطه در اصل D که 180 هست یک گشتاور M 240 تایی پاد ساعتگر داریم، یعنی 240 تا نمودار منتقل میشه پایین. پس این نقطه میشه 60 به خاطر اینکه 240 منهای 180 میشود 60. پس 60 اومدیم پایین. بعدش دوباره بایستی این مساحت رو بهش اضافه بکنم. مساحت هم میشه ارتفاعش که 300 هست و فاصلش هم که 2 میشه 60. 300 ضرب در 2 میشه 60 تا، پس 60 تا بهش اضافه بکنیم اینجا منهای 60 هست، میاد تا نقطه 0 و طبیعی هم هست که برسیم به نقطه 0 بخاطر اینکه توی نقطه B گشتاوری نداریم. خب این دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی. خب گفته که قسمت بعدی مقدار V ماکس و M ماکس رو پیدا بکنید. خب از نمودار مشخصه که مقدار V ماکس برابر هست با 600 نیوتن و مقدار M ماکس برابر هست با
180 نیوتن متر مقدار وی ماکس و ام ماکس.